امام غزالی در کتاب احیاء العلوم از امام حسن بصری روایت میکند لما تاب الله علی آدم علیه السلام حنعته الملائکه، میگوید وقتی که خداوند توبه آدم علیه السلام پذیرفت، وقتی که گناهش بخشید، ملائکه ها بر او تحیه گفتند، ملائکه ها او را تبریک تهنیت گفتند که خوشا به حالت که پروردگار گناه تو را آمرزید. از گناه آدم علیه السلام ما و شما خوب و خبر هستیم، مجلس ما وسعت گنجایش قصه او را ندارد. ما و شما میدونیم که چی نوع به وسوسه شیطان پدرمان آدم علیه السلام از درختی که خداوند برای اون نهی کرده بود استعمال کرد و به غضب خدا گرفتار شد و از جنت رانده شد و مدت بسیار مدید، عددش در تاریخ ها گوناگون است، بعضی ها گفتن حتی مدت 1000 سال پیش پروردگار توبه کرد، پوزش گناهان خواست و دعای او همیشه این بود ربنا ظلمنا انفسنا و این لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین. پروردگارا بر جان خود ظلم کردیم، خدایا فرمان تو را نپذیرفتیم، در بارگاه تو عاصی شدیم، اگر تو گناهمون مغفرت نکنی، اگر تو ما را مورد رحمت خویش قرار ندهی، هر آینه از زیانکاران خواهیم بود، زیرا گناه ما نابخشودنی است. مدت 1000 سال آدم علیه السلام پیش خدا زاره و توبه میکرد، تضرع میکرد، گریه و نوبه میکرد، تا اینکه عاقبت الامر خداوند گناهش آمرزید، توبهش قبول فرمود. از این خاطر تمام ملائکه ها خوشنود شدند، با آدم تهنیت و تبریک گفتند. و هبط علیه جبرئیل و میکائیل، حتی حضرت جبرئیل و میکائیل به زمین فرود آمدند از برای تبریک تهنیت آدم علیه السلام. فقال یا آدم قرت عینک بتوبت الله علیک، گفتن ای آدم چشمات روشن باد، زیرا خداوند توبه تو را پذیرفت. چی دولتی بزرگی، از مقربای درگاه حق گشتی از نو. آدم علیه السلام که غضب پروردگار را احساس کرد، دید که خداوند وقتی که بر بنده غضب کنه چی نو به عقاب گرفتارش میکنه، تلخی نافرمانی را چشیده بود، با یأس نومیدی گفت یا جبرئیل و یا میکائیل فإن کان بعد هذه توبة السؤال فأین مقامه. گفت ای جبرئیل ای میکائیل، اگر خدای نکرده بعد این توبه ها با فردا روز قیامت خداوند سوالم کنه که یا آدم آخی من تو را خلیفه خود تعیین کردم، تو را بر ملائکه های خود برگزیدم، تو را در جنت المأوا مستقر کردم، برای آنکه تو غمگین و اندوهگین نشوی، بی‌ضابطه نباشی، از جنس خود برای تو یک زن خلق کردم، چرا تو معصیت کردی؟ چرا فرمانی مرا نبردی؟ پس احوالی من چی میشیده باشد؟ در پیش خدا من چی جواب میگفته باشم؟ فاوحى الله تعالی الیه، خداوند میگه به حضرت آدم علیه السلام وحی فرستاد یا آدم ورثت ذویک النسب و تعب و ورثتهم التوبه. گفت ای آدم تو به فرزندان خود، به او کسایی که بعدی تو میآیند یک دشواری و مشقت واگذاشتی، زیرا اگر او لغزش نمیشد مردم در جنت المأوا استراحت میکردند، راحت داشتند، از این قدر امتحانا نجات میافتند. اما از بس که تو عجولی کردی، سراسیمگی کردی، کنجکاوی از حد زیاد کردی، از این خاطر مردم در تعب و نصب گرفتار کردی که در دنیا مورد امتحان خدا قرار میگیرند و برای آنکه به این وطن اصلش و به جنت بازگردند باید که تمام مشکلاتی که به سرشو میآید رفع کنند. او مشکلات عبارت است از وسوسه شیطان، او مشکلات عبارت است از وسوسه نفس اماره، او مشکلات عبارت است از این زرق برق دنیا که همه ای را صرف نظر باید کنند و امتحان خدا را سربلندانه سپارند. اما تو فراموش نکن که
به فرزندان خیش، به ذریه خیش همچنین توبه را به میراث گذاشتی. از تو به اونا توبه میراث ماند، طریقه توبه را از تو آموختند. دلهاشو گرم شد که وقتی بنده صدقاً توبه کند پروردگار توبه او را میپذیره. پس این میراث توست، توبه کردن در نزد خداوند بسیار نعمتی بزرگ است. فمن دعانی منهم لاستجیب لهم، لاستجیب له. پس هر کسی از این ذریه تو بعد از تو دعوت کند، دعا کند به درگاه من، دعاش اجابت میکنم. خداوند بشارت داده ایستاده است. و من یسألونی المغفره لم ابخل علیه لانی قریب مجیب دعوت الداعی اذا دعانی. و هر کسی که از من طلب مغفرت میکند، آمرزش گناهان میکند، من بخیلی نمیکنم، البته اجابت میکنم. اگر توبهش صدقی باشه گناهش میبخشم، زیرا که من قریب هستم، زیرا من اجابت کننده دعا هستم. اجابت میکنم دعوت دعا کننده را وقتی که صدقاً دعا کند. و احشر التائبین من القبور مستبشرین ضاحکین و دعاؤهم مستجب. و شخصایی را که توبه کردیان، توبه کارا را فردا روز قیامت از قبرها بشارت داده شده محشور میگردونم. شخصی را که بشارتی به جنت بتن چخیل وقتش خوش میشوه. تصور کنه که یک ابیتورینتی که حجتاش سپاریده است، اگر از امتحانا بگذره وقتی که بشارتش میتن که تو استودنت شدی، تو طالب علم شدی، اینقدر خرسند میشود. شما تصور کنید که یک بنده را بشارتی به جنت بتن که تو وارد جنت المأوا میگردی، چقدر خوشنود میشود. انمی شخصای تایب از گناه من مستبشر گفت حشر میکنم، در حالت خنده، در حالتی که در چهرهاشو تبسم هویدا باشد و دعاهاشو نزد من مستجاب، که دیگر از او گناهی که توبه کردیان از اونا سوال کرده نمیشوند، پرسیده نمیشوند. پس ببینه که توبه کردن پیش پروردگار چقدر منزلتی داشته است. اذکر الله کاری هر اوباش نیست، اما ذکر خدا کاری هر اوباش نیست. هر کس نمیتونه توبه کنه. کسی را اگر خداوند هدایت نکنه، کسی را خدای تعالی محبت توبه را، میل توبه را در قلبش ایجاد نکنه، هرگز توبه کرده نمیتونه. اذکر الله کاری هر اوباش نیست، ارجعی در پای هر قلاش نیست. پس مادام که پیغمبرای خدا پیش خدا توبه میکردن، توبهشو پذیرفته میشد. پیغمبرای برگزیده خدا، پیغمبرایی که معصوم بودن از گناههای کبیره و از گناههای صغیره، بعضا لغزش خطای از اونا واقع میشد، از غضب خدا آنچنان ترسان بدن که مدتهای مدید پیش پروردگار توبه و التجا میکردن تا اینکه خداوند گناهاشون ببخشه. میسزد که ما و شما که مستحق آتش جهنم هستیم بیشتر زاییتر توبه کنیم، رجوع به سوی درگاه پروردگار بزرگ خیش بیاریم. از پدر آموز ای روشن جبین، ربنا گفت ظلمنا بعد از این. ای مسلمان و ای مسلمان زاده، از پدر طریق ادب آموز، از پدر طریق عبادت توبه آموز که پدرت گفت ربنا ظلمنا انفسنا، پروردگارا در جانهای خود ما ظلم کردیم، این گناه و کمبودی از ما واقع شده است، اگر تو مغفرت رحمت ما نکنی زیانکار خواهیم بود، دوزخی خواهیم بود. از پدر آموز ای روشن جبین، ربنا گفت ظلمنا بعد از این. نه بهانه کرده، نه تزویر ساخت، نه لوای مکر حیلت برفراخت. مثل بعضی ما حیله و نیرنگ نکرد که ای خدایا در تقدیرم خودت نوشته بود است که از همون درخت استعمال میکنی، پس من چی گناه دارم؟ نگفت. گفت خداوند من در جان خودم جور کردم، به قدر نعمتهای تو نرسیدم، فرمانی تو را نبردم. باز آن ابلیس مکر آغاز کرد که بدم من سرخ رو کردیم زرد، رنگ رنگی توست سباغم تویی،
اصلی درد و آفت و داغم تویی، مثل شیطان نشو میگه حضرت مولوی، مثل شیطانه که جای آن که به گناه خود اقرار کنه، با شیطنت خود اقرار کند، با عیب و گناه در سری پروردگار زد که خداوند نقشکش تو هستی، تقدیر ساز تو هستی، در تقدیر من همین شیطنت خودت نوشتگی، پس نعوذ بالله از عیب از توست. چنین نگفت پدری ما. پدری ما گناه به گناه خود اقرار کرد، ما و شما هم باید به همین گناه خود اقرار کنیم، عیب نزنیم در سر خدا که هر نیک بده که آید از من با وجود تو بر سری من نوشته ای، من چی کنم؟ زیرا این گپ شیطانی است، این گپ مؤمن نیست. شخص ایماندار جرأت نمیکنه چنین سخن گوید. چون چنین وسواس دیدی، زود زود با خدا گرد درآ اندر سجود، سجدگه را ترکن از اشکی روان، که ای خدا تو وارهانم زین گمان. وقتی که چنین وسوسه در دلت زد که آخی تقدیر پیشکی خدا تعیین کرده است، وقتی که خدای تعالی پیشکی معین کرده است که من گناه میکنم، پس عیبی من چیست؟ چنین وسوسه در دلت افتید، بفهم که این وسوسه شیطان ای، به سوی خدا رجوع کن، آبی دیده کن، سجدگاه از اشک دیده تر کن که پروردگار را این گمانهای باطل از سرم دور گردان. آن که فرزندان خاصی آدمند، نعره این ناظلم میزنند. فرزندای حقیقی آدم علیه السلام همیشه ندا میکنن که پروردگار ما در جان خود ظلم کردیم، خدایا گناه از ماست، زیرا تو ما را صاحب اختیار خلق کردی، زیرا تو تمام حیوانات را مملوک و خدمتگار ما آفریدی، زیرا تو ما را عقل فراست دادی، زیرا تو نعمتی بی‌بهای خویش که کتابهای تو هستند، پیغمبرای تو هستند، از برای ما فرستادی. پس هر نقصانی که واقع می شود از خود ما سر میزند. پس ما ناقص هستیم ای خدای بزرگ، ای خدای ارحم الراحمین، گناهامون بآمرز، به محض رحمت نامتناهی خط عفو بالای معصیت ما کش. واقعا مشکل است، به هر کس میسر نمی شود. برای گناهی اندک پیغمبرای خدا نزد خداوند اقدر لابه میکردن، اقدر التجا میکردن که امروزها وقتی قصه هاشون میخونیم در چشمام اشک پیدا میشود. در سوره صاد خداوند متعال با پیغمبرش محمد صلی الله علیه و سلم قصه چندین پیغمبرها را آورده است. از جمله قصه حضرت داوود علیه السلام، داوود پیغمبر را، واذکر عبدنا داوود ذا العید انه اواب. خداوند میگه ای حبیبی من، ای محمد صلی الله علیه و سلم، به یاد بیار بنده ما داوود ذوالعید، یعنی داوود صاحب قدرت، صاحب قوت، که به یک تیر فلخمان لشکر جالوت شکست داده بود، که بسیار اواب بود، یعنی که به نهایت زیاد توبه کننده بود. چنان میگریست حضرت که زمین ها تر میشدند، از آب دیدش علف میروی در زمین، زمین با آب دیده خود شاداب میساخته است. بعدا قصه خطایی که از حضرت داوود علیه السلام واقع شد و خداوند چی نوع گناه او را بخشید، به پیغمبرش قصه میکند و در قرآن ذکر او را میارد که برای ما یک نمونه عبرت باشد. حضرت خداوندی میفرماید و هل اتاک حدیث نبأ الخصم اذ تصوروا المحراب اذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشتت واهدنا الى سواء الصراط. ای حبیبی من میگه یاد داری قصه داوود علیه السلام که هنگام در مسجد خود عبادت میکرد در محراب بود، ناخواست یک قوم از بالای دیوار محراب پریده و داخل مسجد شدن در هنگام عبادتش. قصه حضرت داوود مختصرا اول براتو بیان کنم که ذلت او از چی عبارت است
چی خطاگی و چی کمبودی از او واقع شده است. مفسرین کرام معرخین در این موضوع چی میگویند؟ بعد انشاءالله بعد پوست از مغز جدا میکنیم کدامش حقیقت است به سمت میرسونیم. زیرا که قصه داود علیه السلام با اوریا و قصه به زنی گرفتن زنی اوریا در میان مردم به حد معروف و مشهور است که متاسفانه مردم تا به حال مور از خمیر جدا نکردیان. در حق پیغمبر خدا حتی بعضا گپ‌های ناجا و ناسزای نیز میشنویم. سببش چی است؟ سببش آن است که اهل کتاب نصرانی ها چندین فیلم ها در همین موضوع برداشتیان. متاسفانه به پیغمبر خدا نه فقط به داود علیه السلام، این بدگوهرها به تمام پیغمبرای خدا طعنها وارد کردیان. چه سخنهای ناجا در حق پیغمبرها میگویند. پیغمبرها را نعوذ بالله بعضا به زنا هم به زناکاری نیز میبرند. گناه زنا را حتی در سر پیغمبرها زدیان. وقتی که همه فیلم ها را درباره داود علیه السلام و دیگران میگیرند، مردم ما که تماشا میکنند از بس که از اصل شریعت اکثریت بیخبر هستیم، نمیدونیم حکم در چی است، از همین خاطر بعضا ما نیز به گمراهی ها میرویم. بعضی مردم به عربده میگویند که نعوذ بالله پیغمبرها هم فلان و فلان میکردیان کو. مثلا حضرت داوود علیه السلام آنچنانی که قصهش در کتاب های تاریخ یا قصه خواندیم یا در فیلم ها دیدیم. از همین خاطر انشاءالله مختصرا اول همه قصه را براتون بیان میکنم، بعدا جدا میکنیم کدامش صحیح است کدامش صحیح نیست. زیرا قصه قرآنی است، منتها خدای تعالی تفصیلات چنه آورده است. از همین خاطر هر کسی به زعم خود بیشتری مردم به همون اسرائیلیات به قصه های بنی اسرائیل تکیه کنان سفسطه های پوچ و گزاف زیاده گفتند. میگویند داود علیه السلام، این چیزی که من برات بیان میکنم از کتاب المستدرک علی صحیحین امام حاکم است. امام حاکم تصحیحش کرده است، اما امام ذهبی در تلخیص سکوت کرده است. یعنی نه برای صحتش نه برای جرحش چیزی نگفته است. یعنی نزد ما معلوم نیست تا کدام درجه این قصه صحت داره. میگوید داود علیه السلام حیات خود را به 3 بخش تقسیم کرده بود. یک روز در خدمت مردم بود، از بس که پادشاه بود حکم میکرد در میان مردم. یک روز دیگر همراه اهل بیت زنهاش بود، زیرا داود علیه السلام 99 زن داشت. او زمان حالی زنها محدود نشده بودن به 4، 99 زن داشت. یک روز دیگر را به عبادت خداوند تخصیص داده بود، از برای عبادت خدا، فقط عبادت خدا را میکرد. داود به حد شیرین سخن بود، به حد آواز خوش داشت که وقتی که پیش پروردگار مناجات میکرد پرنده ها به او هم آواز میشدن، کوه به ذکر می اومد است. بار داود علیه السلام در همون روز عبادت تورات میخوند، به قصه های ابراهیم علیه السلام، اسحاق علیه السلام، اسماعیل علیه السلام رسید، یعقوب علیه السلام. گفت پروردگارا این پدرای من اینقدر آبرو و عزت داشتیان، خداوند همون آبرو و عزت به من برسون که نام من هم در کتابای تو ثبت بگرده، برای آینده ها نمونه عبرت باشه. خداوند گفت یا داوود اونا به امتحانهای سخت مبتلا شدند و از امتحانها سربلندانه گذشتند، آیا تو از این امتحانها گذشته میتونی؟ گفت پروردگار رو امتحانم که میخواهم که مرا امتحان کنی. خداوند گفت من هستم که تمام بندگان را از گناه ها منع میکنم، باز میدارم. پس یک روز گفت قسم به عزت جلالم تو را بر نفس خودت موکل میکنم، تا چی مقدار امتحانی مرا برداشته میتونی. قضای الهی روز حضرت داوود به عبادت مشغول بود، ناخواست یک کفتر بسیار زیبا، حتی در بعض روایات اومده است که طلایی در نزدش آمد نشست که این شیطان بود است، بدبخت خودش شبیه کفتر کرده است، آمد در نزدش بسیار زیبا. وقتی حضرت داوود خواست به قفش اندک دورتر پرید، به همین منوال تا به نزدی همو سوراخی موری
مردم ما موری میگن، او زمانهای پیش تریزه نبود. به نزد همو کوه آوردش. وقتی که از کوه پرید کفتر را حضرت داوود نظر میکرد، دید یک زن زیبای در بالای بامش غسل میکرده است، آبازی میکرده است. و حضرت داوود وقتی این زن دید گویا که عاشق شد، عاشق همو زن شد. باز چنان آب و تابش میتن، چنان باور کنه آبرزش میتن. همه مفسرای ما راستی از بس که خودشو دروغگو که نبودن، شخصای صالح بودن، خدا ترس بودن، دروغ گناه کبیره میدونستن، از همین خاطر هر چیزی را از هر کسی میشنیدن، از بس که خودشو که دروغ نمیگفتن همون را راست پنداشته و بگرفتن ثبت میکردن. آدم خودش اگر دروغ نگه، یک دروغگو در پیشش 100 دروغ بگه قبول میکنه بیچاره، زیرا خودش همه گناه که نداره، به همه به حسن توجه به یک نظر خشکی میبیند، گمان میکند همه مثل خودش راستگو هستند. گمان میکنم یکی از سبب‌های آن که اینقدر اسرائیلیات در کتاب‌های تفسیرهای مسلمانان در تفسیرهای قرآن جای گرفته است همین است. اما در اکثر تفسیرها همین قصه ها بسیار مفصل اومدگیان که گویا او زن بسیار زیبا بود است و لباساش در بدنش نبود است. وقتی دید که مرد به او توجه کرده است، موی دراز داشت، به موی بدنش به مو گویا که تمام بدن خودش پوشاند که حسن و ملاحت بازم بیشتر گرداند. بعداً حضرت داوود سراغ میکند که این زنی کی باشد؟ میگویند این زنی شوهردار است، شوهری او اوریا نام شخص از مجاهدان است که در جهاد بر ضد دشمن قرار دارد. زمانهای پیش در سرحدهای دولت ها، از جمله در همون سرحدات دولت حضرت داوود علیه السلام نیز به خاطر محافظت دولت از دشمن قشونهای سرحدی عمل میکردند. مجاهدا بودند. اوریا نیز یکی از زمانها بود است. گویا که حضرت داوود به سرلشکر مکتوب می نویسد که اوریا را به جنگ بفرست و در هنگام جنگ حتی یک جنگ هم نه، 2 بار و 3 بار گویا همین کار واقع می شود. آخر الامر اوریا جام شهادت می نوشد، یعنی شهید می شود در راه خدا. و داوود علیه السلام زنش نکاح میکند و میگیرد. و به بعض روایات گویا این مادر سلیمان علیه السلام است. میزن سلیمان علیه السلام از میزن تولد شده است. بعداً قصه ای را که در قرآن آوردیم همین مفسرها بیان میکنن که وقتی که داوود علیه السلام بعد گرفتن این زن این واقع شده است، در محراب ایستاده و عبادت میکرد، 2 شخص از بالای دیوار مسجد داخل شدند، پریده داخل شدند. دیوار مسجد داوود علیه السلام به نهایت بلند بود. از این خاطر خداوند میگه ففزع منهم، داوود علیه السلام از اونها ترسید. انسان حقیقتا قدرت نداشت که او دیوار را ببروید، خاصتا که از بالای او دیوار بپره و چیزش نشود. قالوا لا تخف، گفتن که نترس. خصمان، ما 2 خصم هستیم، ما 2 شخصی دعواگر هستیم. بغا بعضنا علی بعض، که یکمون بالای دیگرمون ناحقی کرده ایم. فحکم بیننا بالحق، ای داوود تو پیغمبر خدا هستی، پس بین ما به حق حکم کن که حکم بین ما و این برادر چی می شود؟ این هذا اخی له 99 نعجه ولی نعجه واحده. همه برادر من است، گفت یعنی برادر ایمانی من است. همه مؤمنان با هم دیگر برادر هستند. گفت 99 گوسفندی ماده داره، من 1 گوسفند دارم. خداوند به من هم 1 گوسفند نصیب کرده داده است. فقال اکفلنیها و عزنی فی الخطاب، خداوند در قرآن بیان کرده است برای پیغمبرش. پس میگه همین برادرم میگه که اکفلنیها، یعنی مرا کفیل همون گوسفند بگردون. گوسفند تا به من رابطه تو چیکار میکنی گوسفنده؟ و عزنی فی الخطاب، و در خطاب و در مباحثه بالای من غالب اومد، از بس که این بسیار ناطق است، بسیار سخندان است، زیرک است. دیگه من نمیدونم که در مقابلش چی بگم. حکم خچه بالای من جورم بار کرده است که گوسفند بته. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك الى نعاجه،
حضرت داود علیه السلام گفت این برادر گفت در حق تو ظلم کرده است. شخصی را که خدای تعالی 99 گوسفند داده است، وقتی که به یک گوسفند برادرش چشم علم میکنه از این ظلم زیاد میشوه. این با طلب کردن گوسفند تو در حق تو ظلم کرده ایستاده است. و این کثیرا من الخلطاء لیبغی بعضهم علی بعض. با درستی که گفت حضرت داود علیه السلام بسیاری از شریکا به همدیگر ظلم میکنن، ناحقی میکنن. همین کار واقعا ما میبینیم. دو کسی هستن که یار و برادر هستن، در یک تجارت شریک میشوند، چند نمیگذره که میبینی یکی بر دیگرش خیانت کرد. کم جوان مردایی هستن که به همدیگر در شریکی خیانت نکنن. عادتا همین جوان مردا را خدای تعالی به نهایت ثروت زیاد شمیته، رزق و روزیشون وافر میکنه. زیرا در حدیث های صحیح اومده است که وقتی که دو برادر به همدیگر شریک هستند خیانت نمیکنن، خداوند میگه انا ثالثهم، سیمشون منم، در بینشون سیم من هستم. اما وقتی که گفت خیانت کنن ترکشو میکنم، پس سیم اونا شیطان میشود. حضرت داود میگه که چه بسیار از شریکا هستن که به همدیگر خیانت میکنن و ظلم میکنن. لا یبغی بعضهم علی بعض الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. مگر کسایی که ایمان حقیقی دارن، مگر کسایی که مؤمن واقعی هستن، مگر کسایی که عمل صالحه میکنن، یعنی مسلمان‌ها و بنده های برحق خدا که ظلم نمیکنن به همدیگر. و قلیل ما هم، اما ایده بسیار کم هستند. میگه پیغمبر خدا گفته است، خداوند اخبارا از داود علیه السلام بیان داره که پیغمبر گفت که این طایفه مردم بسیار کم هستند، مؤمنای واقعی واقعا در جامعه کم هستند، همیشه کم هستند. و ظن داود انما فتناه فاستغفر ربه و خر راکعا و اناب. ناخواست در ذهن داود علیه السلام میگه زد، خداوند گفته است که ما امتحانش کرده استیم، با امتحان خدا قرار داره. غرض از 99 نعجه، 99 گوسفند مادر، 99 زن است، او یک نعجهش همون یک زن. حضرت داود میگه در کرده فهمید که خداوند او را مورد امتحان خود قرار داد. پیش پروردگار طلب استغفار کرد و خر راکعا ای ساجدا، خودش فی الفور در زمین پرتافت، سر در سجده الهی گذاشت و اناب و با گریه و نیابت و زاره و التجا در اومد در پیش پروردگار که خداوند اومد بر جان خود جور کردم، از من خطا واقع شد، گناه ما ببخش. با بعض روایات اومده است که مدت 40 روز داود علیه السلام سر از سجده نبرداشت. او قدر گیرست که حتی میگه در موی سرش علف ها رویدن. این قصه های بود که از همون اسرائیلیات بیان میکنن. حتی در بعض روایات و در بعض تفسیرها اومده است که داود علیه السلام التجای زیاد میکنه، خداوند امرش میکنه که نزد اوریا بره از او بخشش و پوزش طلب کن، اگر گناه تا بخشید منم میبخشم. بعد قصه ها میارن داود علیه السلام رفت اوریا را صدا کرد، بر لبیک گفت اوریا، گفت یا اوریا سبب قتل تو من شدم، من طرف فرستاده بودم به جنگ. گفت یا داود تو سبب نجات من شدی، با شرافت او جنگ در غزوه در راه خدا شهید شدن، امروز من نعمت‌های دارم که در دنیا تصور او را کردن نمی‌شود. من نسبت تو هیچ خصومت ندارم. همین روایت ها قصه کوتاه که به نهایت زیاد هستند، مخصوصا وقتی برادرها همون قصص الانبیا را میخونن، مالامال از همین قصه ها و اسرائیلیات است. انا اکنون بیایید ببینیم که تا کدام درجه این قصه ها اصل دارن. امام قرطبی در تفسیر معروف خویش آورده است که عالما و مفسرا همون گناهی را که خداوند ذکر کرده است از داود علیه السلام که به خاطر او گناه نزد ما توبه کرد، در دوامش خداوند میگه فغفرنا له ذلک، میگه همین کمبودی شما بخشیدیم، همین خطای داود علیه السلام بخشیدیم. و این له عندنا لزلفى و حسن مآب، و داود علیه السلام رو نزد ما قربت است و حسن معاشرت و حسن رجوع است. خداوند میگه که من بخشیدمش. پس میگن او چی گناه بود، چی خطا بود که داود علیه السلام صادر ساخت و پیش خدا توبه کرد و خداوند توبه او را بخشید. امام قرطبی میگه مفسرا در همین موضوع 6 عقیده دارن، 6 چیز به داود علیه السلام نسبت دادن.
بعضیا میگن ذلت داوود علیه السلام نظری به شهوت بود که به شبع به زن بیگانه نگریست. وقتی دید غسل میکنه چشمش دیگه کنده نتونست، نظری به شهوت حرام است، این زنای چشم محسوب می شود. خطای داود علیه السلام همین مقدار بود. او قصه های بعدی نمیآید درباره اوریا و گرفتن زن او و دیگرش افسانه است میگن. یعنی کمبودی داود علیه السلام همین بود. بعضی های دیگر میگن نه، داود علیه السلام واقعا اوریا را به جنگ فرستاد به نیت آن که کشته شود و زنش نکاح کند گیرد. پس خطای داود علیه السلام در این بود. بعضی دیگر از مفسرین اسلامی میگویند اصلا اوریا کشته نشده است، این از اسرائیلیات است، یعنی دروغ است. اوریا میخواست همون زن گیرد، اما داود علیه السلام وقتی او زن دید حالی او زن اوریا نبود. میگویند آدم فرستاد او را به نکاح خود خواند، خواستگاری کرد. از بس که منزلت داود علیه السلام بلندتر است، پدر و مادر دختر به داود علیه السلام دادند، در صورتی که اوریا در جنگ بود. وقتی که بازگشت کرده آمد واقعا بسیار غمگین و مایوس شد که مرد 99 زن دوره با همون یک زنی را که این خواستگاری کرده بود خواسته گرفت. پس خطای داود علیه السلام بعضیا در این دیدند. بعضیای دیگر میگویند نه، خطای داود علیه السلام در او واقع است که وقتی اوریا جام شهادت نوشید داود علیه السلام غمگین نشد. عادتا وقتی که یک نفر از مبارزین او، یکی از لشکریان او در جنگ شهید میشدن، حضرت داود مایوس میشد، غمگین میشد، دعای زیاد در حقشان میکرد. اما در حق اوریا همه واقعه به وقوع نپیوست. پس خطای داود علیه السلام در این است. یک عیده دیگر میگویند خطا عبارت از آن بود که داود علیه السلام افتخار کرد به طاعت عبادت خودش در نزد خداوند. از این خاطر خداوند او را امتحانش کرد و از بس که از امتحان خدا گذشته نتونست، از طاعت عبادت به کارهای دیگر مشغول شد، پروردگار او را میگه که چنین به عتاب گرفت و باعث آن گشت که حضرت داود علیه السلام مدت 40 روز پیش خدا توبه و التجا کند و همیشه به حقیقت نزدیکتر است و به حجت ثابتش میگیریم. و نهایت عیده ششم میگویند سبب اساسی ذلت داود علیه السلام آن بود که از یک خصم سوال کرده، از دیگرش سوال نکرد. یعنی اون شخصی که صاحب یک گوسفند به دعواش کرد که این برادر 99 گوسفند داره و میخواد گوسفندی مرا بگیره، به همه حضرت داود اکتفا کرده در او حکمت به فایده همون شخص یک گوسفنده فیصله کرد. شاید اگر از او برادر بپرسید او میگفت که آخی من صاحب 100 گوسفند بودم، این برادرم یک گوسفندی مرا دزدید، همین خاطر من گفتمش که گوسفند بیار در جاش مون، این حق من است. شاید این خیلی میشد. وقتی که در محکمه از یک کس سوال شود و از کسی دیگر سوال نشود، این ظلم میشود. وقتی حکم یک جانبه باشه و داود علیه السلام حق نداشت که این کار کنه، اینجا نه گپ درباره اوریا میروه نه درباره زن اوریا میروه. میگن همه این سفسطه است، همش قصه و افسانه است، زیرا یگان حجت یگان نص شرعی قد ثابت نشده است. پس خطای داود علیه السلام از همین عبارت بود. علامه قرطبی یک همش بیان کرده است. بعد از ابن عربی، از ابوبکر ابن عربی میاره که یگان تاش اصل نداره، نظر حرام در حق پیغمبر گفتن جنایت است. ما حتی یک مسلمان روانه میداریم که به نظر حرام به عورت بیگانه نظر کنه، آیا از پیغمبر معصوم تصور ایره کرده میشود؟ پس این افسانه است. قصه به جنگ فرستادن اوریا که یک جنایت بسیار بزرگ است، حتی در حق پسترین مؤمنان، آیا می شود به پیغمبر چنین یک گناهی را نسبت بدهیم؟ والله دروغ است، این سفسطه است. همچنین کشته شدن اوریا، گرفته شدن زن او، اینا همه سفسطه هستند. ابوبکر ابن عربی یک همینا را ثابت کرده است. خود قرطبی مایل به همون حکم ششمی که ما گفتیم همی است که در حکم داود علیه السلام از بس که یک خصم پرسید دومش نپرسید، خطاش از همه عبارت بود. پس خداوند او را به عتاب گرفت و داود علیه السلام از خطای کرده خود پوزش طلب کرد.
اما در یک عده از تفسیرهای به نهایت معتبر همه قول پنجم اومده است، یعنی که خطای داود علیه السلام در آن بود که طاعت عبادات خود و اهل بیت خود گمان میکرد که به شرافت خودشون است، به پافشاری خودشون است و افتخار کرد از همین طاعت عبادات در نزد خداوند. در مستدرک امام حاکم از حضرت عبدالله ابن عباس شاه مفسران روایت شده است که حضرت عبدالله ابن عباس میگه ما اصاب داوود ما اصابه من الفتن الا من عجب او الا من عجب. هر فتنه که به سر داوود علیه السلام اومد میگه به سبب عجب بود، به سبب خودبینی، به سبب تکبر بود، خویشتن بینی، عمل خود زیاد شماریدن بود. عجب به من نفسی، نفسی خودش در نظرش بسیار عظیم تافت. و ذالک انه قال یا ربی ما من ساعت من لیل ولا نهار الا و عابد من آل داود یعبدک یصلی لک او یسبح او یکبر. میگوید داود علیه السلام 24 ساعت بین اهل بیتش تقسیم کرده بود، بین زناش بین فرزنداش تقسیم کرده بود. یگان دقیقه نبود که کسی از اهل بیت داود علیه السلام در عبادت خدا قایم نباشه، تقسیمات کرده بود. از همین خاطر باره گفت پروردگار رو در یگان دقیقه 24 ساعت شبانه روزی در حولی ما در قصر من تو مقصد در نمیابی که شخصی به عبادت تو مشغول نباشه. البته کسی در عبادت قایم است، یا نماز خوانده است، یا ذکری تر کرده است پروردگار، یا تسبیح و تکبیری تر میگه. وقتی این سخن گفت خدا را خوش ناومد، فکره الله ذالک، خداوند کاری اومد. فقال یا داود این ذالک لم یکن الا بی فلولا عونی ما اتکت و ما قویت. ای داود گفته ای را از من بدان، از خودت ندان. اگر من نباشم، اگر وسوسه‌های شیطان از شما دور من نکنم، اگر شما را در عبادت من قایم نسازم، اگر لذت عبادت در قلب شما من جا اگر نکنم، به هیچ وجه شما نجات نمیابه، زورت نمیرسه که تو 24 ساعت در یک شبانه روز عبادت خدا را کنی. و عزتی و جلالی لأکلنک الی نفسک یوما، قسم به عزت جلالم گفت یک روز تر بالای نفس خودت موکل میکنم، نصرت خدمت، کمک خدمت از تو میگیرم، کو ببینم تو چقدر عبادت میکنی. حضرت داود هم گفت یا ربی فاخبرنی به، پروردگار را گفت وقتی که مرا میخوای امتحان کنی خبرم که از نتیجهش. بعد حضرت عبدالله ابن عباس گفت فاصابته الفتنه ذلک الیوم، همون روز در همین فتنه گرفتار شد که 2 نفر در اومدن در حکم داود علیه السلام خطا کرد. بعدا مدت 40 روز پیش پروردگار توبه و التجا کرد تا اینکه خداوند توبه او را پذیرفت. ببینه که پیغمبرای معصوم خدا پیش خدای قدر توبه میکنن، از خدا عون و کمک میخواهند. پس بر ما واجب است برادرها همیشه در همه حالت در همه وضعیت اولا شکر خدا را بکنیم که پروردگار ما را مسلمان و مسلمان زاده خلق کرده است. خداوند محبت عبادت در قلب مجا کرده است، ما را اهل مسجد گردانده است. و همیشه شبانه روزی از خداوند التجا کنیم که پروردگار کمک خود را، نصرت خود را، عون و هدایت خود را از ما قطع نکن که گمراه میشیم. وقتی تو یک لحظه داود علیه السلام به اختیار خودش ماندی، به خطا و لغزش رفت پیغمبری تو، وای به حالی با که اگر ما را به حال خود بگذاری احوالی ما چی میشیده باشه. در یک لحظه شیطان با 77 وسیله گمراه ما میکنه. از همین خاطر همیشه باید از خدا توبه و التجا کنیم، پیش خدا التماس و التجا نماییم که خداوند خودت نگه ما بدار، خودت محفوظ ما بدار. خاصتا امت محمد صلی الله علیه و سلم که خداوند در توبه و رحمت از براشو همیشه باز نگه می‌داره. روایت میکنن در احادیث آمده است
از حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله عنه قالت قریش للنبی صلی الله علیه و سلم، باره میگه قریشیان از پیغمبر خدا اومدن، غرض اشراف قریش است، سردارای قریش، کسایی که ایمان نه آورده بودن. فقال له ادع لنا ربک یجعل لنا الصفا ذهبا. گفتن یا محمد پیش پروردگارت التجا کن، دعا کن تا اینکه خداوند همین کوه صفا را به طلا مبدل بگردونه. فإن اصبح ذهبا اتبعناک. اگر گفتم با چشم ببینیم که همین کوه صفا طلایی شده است، پیروت بشیم، تابع تو بشیم. پیغمبر صلی الله علیه و سلم دست به دعا برداشت، پیش پروردگار التجا میکرد که حضرت جبرئیل امین نزدش حاضر شد. گفت یا محمد صلی الله علیه و سلم ان ربک یقرئک السلام و یقول لك ان شئت اصبح لهم الصفا ذهبا. ای حبیب خدا، گفت ای محمد خداوند بر تو دعا و درود فرستاد و خبر داد که اگر تو بخواهی، این شئت، اگر بخواهی، گفت من همون کوه صفا را به طلا مبدل میگردونم. فمن کفر منهم بعده عذبته عذابا لم اعذب احدا من العالمین. اما بعد این کسش ایمان نیاره یا کسی بر من کفر بورزه، با چنان بلاهای گرفتار شو میکنم که هرگز هیچ کسی را از عالمیا، هیچ قومی را گرفتار نکردم. وقتی که در پیش چشم شو سنگ به طلا مبدل گردم، اما تو یقین بدان ای محمد که هدایت در دستی من است. او ایره که من هدایت نکردم، اگر سنگ در پیشش طلا شوه هدایت نمیابه. پیش چشمه که نور عرفان نیست، گر بود آسمان نمایان نیست. بعدی اگر کلگی یک جایه ایمان نآوردند، به عذاب مبتلا شو میکنم که هیچ مردم از عالمیا به او بلا و عذاب گرفتار نبودند. و این شئت فتحت لهم باب التوبه و الرحمه. اما تو حبیبی من هستی، من نمیخواهم که امتی تو به بلاهای مبتلا شود. بعد در کتابهای خداوندی و در قرآن ذکر او بلاها مثل که قوم لوط و قوم نوح و قوم هود و امثال اینا به بلا گرفتار شدن، برای دیگران نمونه عبرت قرار بگیره. تو اگر بخواهی دری توبه و رحمت ما بروشو باز میکنم. وقتی این سخن گفت حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود بل شئت باب توبه و رحمه. پروردگار را گفت من از طلا رم بیزارم، از طلا شدن صفا رم بیزارم. من میخواهم که تو بروی امتی من دری توبه و رحمتی خط باز کنی. پس این دری توبه و رحمت از برای امت محمد صلی الله علیه و سلم همیشه باز است. برادرای عزیز، بسیار نعمت بزرگ است، به قدر این نعمت باید ما برسیم. حضرت مولوی میفرماید در مثنوی شریف، آن یک قچ داشت از پس می کشید، دزد قچ را برد و حبلش را برید. یک دهاتی قشقار داشته است، بیچاره قشقار شاکه بازار فروختنی می برده است. در بین مردم، در بین ازدحام کدام دزدی چابک بند قشقار را می برد، به دزده می برش، این خبر نشید است. چون که آگاه شد دوان شد چپ راست تا ببیند کان قچی برده کجاست. وقتی واقف شد دید که بم بریدگی است، بیچاره دیگه چپ دوید راست دوید، اکمو گوسپند دزدیدگی را میکوه که کی برده باشش. بر سری چاه بدید آن دزد را که فغان میکرد ای وا ویلتا. سری از چاه اومد، همون دزده که گوسپند دزدیده بود بدگهر در لب چاه ایستاده داد و فغان داره، گریه داره. گفت نالان از چی ای استاد؟ گفت همیانی زرم در چه فتاد. همین کمبغل مردم بیچاره ساده میشود، در سری خودش مصیبت قشقار شده زیدین، با یک کسی دیگر را میبینه گریه داره، همون را جگرش میسوزه، احوال پرسیز کرده زی چه کردی، جلوی چی واقع شد؟ گفت همیانی زرم قبچق طلاهم در دوری همی اوغلتی در چاه، در توانی در روی بیرون کشی
خمس بدهم مرته را با دلخوشی، خمسی 100 دینار بیستانی بد است. گفت من بازی را نمیتونم. دزد گفته است اگر بدروی از داخل همین چاه همه همیان طلا را بیرون بروری 5 از شیر مادرت حلال میتوند. 100 دینار ای گفت در داخل همیانم. دینار پول طلایی را میگن. خمسی 100 دینار بیستانی بد است. گفت او خود این بهای 10 کچ است. 100 دینار 20 دینار میشود. این بیچاره با خودش اندیشه کرد آخه گفت در این پول 10 قشقور میخرم. 1 قشقور 2 دینار بده است. گردر بربستش 10 درک شد. گر قچه شد حق عوض اشتر بداد. شکرانه نعمت پروردگار ببی گفت 1 قشقور رفت اینا پولی 10 قشقور شلو میویا. جامه ها را کند اندر چاه رفت. جامه ها را برد هم آن دزدی تفت. بیچاره جامه هاش کشید لباس ها را برآورد لباس های فسان شد دروی چادر اومد این دزدی بدگهر جامه هاش هم دزدید برد. بعد حضرت مولوی نصیحت میکنه هین سواری توبه شو در دزد رس، جامه ها بیستان از دزد باز پس. ای مسلمان میگه او دزدی بدگهر همون شیطان ای عباداتی تر دزدیده است، وقتی قیمت بها تا دزدیده است، ننگ ناموس شعور ایمانی تر دزدیده است. دیر نشده است تیز سواری توبه شو، در توبه سوار شوی اسب جومست ای تیز خطا در دزد برسان. هین سواری توبه شو بر دزد رس، جامه ها بیستان از دزد باز پس. مرکبی توبه عجایب مرکب است، بر فلک تازد به یک لحظه زی پست. این خدای تعالی این مرکبی توبه را چنان چابک خلق کرده است که در یک لحظه به عرش اعلا میرسوند. لیک مرکب را نگه میدار از آن که بدزدید آن قبایت را نهان. نه که هشت در سرت بگی که شیطان همین توبت هم ندزده. همین کسایی که عبادت امروز به پگاه میگذارن، توبه را امروز به پگاه میگذارن، حالی خیلی بد توبه میکنم بد فلان میکنم، همین شخصایی هستن که در دام شیطان گرفتارن. شیطان علمو مرکب توبه شون هم دزدید است بدبختورا. لیک مرکب را نگه میدار از آن کو بدزدید آن قبایت را نهان. تا ندزدد مرکبت را نیز هم، پاس دار این مرکبت را دم بدم. ای اسلحه تای، ای وسیله نجاتی تای. به قول امروزه ای کازر کرد تای، ایره استفاده ببر. خداوند توبه کارا را دوست میداره. پیغمبرای خدا همه توبه کار بدن. قصه پیغمبرا را به او خاطر آوردیم که برای شما نمونه عبرت باشد. و توبه باید فوری باشه برادرای عزیز. باید توبه را تأخیر نکنی. وقتی شخص گناه کرد در دلش یک نقطه سیاه پیدا می شود. این سخن من نیست، این سخن پیغمبر صادق است. اذا اذنب المؤمن نکتت فی قلبه نکتة سودا. پیغمبر خدا گفت وقتی که مسلمان گناه میکنه در دلش یک نقطه سیاه پیدا می شود. فان تاب و نزع و استغفر ثقل قلبه. اگر توبه کرد، اگر رجوع به سوی خدا کرد از گناهش، به امر پروردگار با همون دل سفید می شود. او دل با حقیقت پذیر می شود. و این زادت. اما اگر بالای او گناه یک گناه دیگر را با خوش کرد، توبه را فراموش کرد، در این صورت همون نقطه های سیاه زیاد می شوند تا اینکه عاقبت الامر تمام دل سیاه می گرده. همون شخصایی که بر روز قیامت باور ندارن، شک دارن. همون شخصایی که نعوذ بالله با موجودیت خدا شک دارن. همون شخصایی که به پیغمبری محمد صلی الله علیه و سلم شک دارن. اگر چند مسلمان زاده هستند، اگر چند شاید بعضی‌هاش دعوای مسلمانی میکنن، از زمره کسایی هستند که به سبب گناه‌های بسیار دیلا زنگار بسته است، سیاه شده است، دیگه او حقیقت نمیپذیره. دیگه اگر چند بریا نماز هم که بخونم فایده شو نمیکنه، روزه هم که بریا بگیرم فایده شو نمیکنه. پس سیقل دهنده دل توبه هست و این توبه باید فوراً باشه، در حال باشه. مثلا شخصی که میگه ما هم الحمدلله مسلمان هستیم، یک شخصی بی نماز، یک شخصی بی روزه، ما هم الحمدلله اهل لا اله الا الله هستیم،
پس بین من تو و بین من و بین تو هیچ تفاوت نیست. با یک مسلمان نمازخوان با یک مسلمان عابد مراجعت میکند. مسئله این مسئله درخت کدو را میمونه. کدو را در نزد صنوبر افتخار میکنه که ما هم مثل تو درختم بسیار کتگی نکن، ما هم درختم ریشه دارم تنه دارم. اما صنوبر میگه ولی تو صبر کن، حالی این دغدغه تا به روزی طوفان بمون. با وقتی که طوفان میشه و طوفان در تاب دادن میزنش، درخت صنوبر قایم و استوار است، زیرا ریشه های مستحکم داره، ریشه آب خورده داره. اما درخت کدو یا از تنه کنده میشوه یا از ریشه جدا میشوه در هنگام همون طوفان. مسئله او کسایی که اهل ایمان هستند بگذار اما عبادت ندارن، ریشه ایمان خودشون به آب عبادت سیراب نمیگردونن، مسئله انمو درخت کدو را میمونه که یک چوب خشک است، خشک شده است، به اندک طوفان کنده میشوه. بعید نیست که در هنگام سکرات مرگ همین طایفه مردم به ایمان از دنیا بروند. برای همین توبه باید فوری باشه. تصور کنه که یک آدم زهر بخوره، پس برای او واجب است قی کردن. اگر میخواه که زنده بمانه لااقل باید قی کنه همون خوردگیشه. حالی زهر خوردن ایسمونیم، یک آدم اطرابی چید اگر به شرط قی نکنه مرگانصاف او کرده و نخوره، شاید همون درد اخی بکشش از شدت گرد. بعضی ها هستن که مثلا از شدت درد در شوک ویسستین میمرن. پس باید همون را قی کنه لااقل. او آدمای با عقلتر دختر میرون با دارو و دوا و پازهر میزنن. وقتی برای یک حیاتی که عاقبتش تمام شونده هست اینقدر سعی میکنیم تلاش میکنیم، برای آخرت ما که تمام نمیشوه انتها نداره، وقتی ما تنبلی میکنیم با تنبلی راه میدهیم، این مگر از روی عقل فراسته؟ دنیایی که ممکن 60 سال 70 سال ادامه بیاوه، اگر بالفرض یگان طعام ناجا خوردیم یا زهر خوردیم در او کوشش میکنیم برای سلامتی ما سر در 100 دخترخانه میزنیم، 100 راه و وسیله را استفاده میبریم. تصور کنه برادرای عزیز که همین گناهایی که ما مرتکب میشیم مثل انم زهر است، گویا ما زهر خورده استیم، ایمان ما در معرض فنا شدن است و داروی او توبه است، توبه فی الفور، توبه در حال. اگر توبه نکردیم وای به حال ما که دلا سیاه میگرده، عاقبت الامر ایمانا مزائل میشود. فذلک الران الذی ذکره الله تعالی فی کتابه. پیغمبر گفت پس همون مسئله مؤمنه که گناه میکنه و دلش سیاه میشود، بعد او توبه نکرده بالای او گناه دیگر زم میکند، همون رانه هست، زنگاره هست که خدای تعالی در قرآن ذکر کرده است. کلا بل ران علی قلوبهم ما کانوا یکسبون. خداوند میگه نه، یا هرگز توبه نمیکنن، یا هرگز به ایمان از دنیا نمیروند، بلکه دلاشو زنگار بسته است، حقیقت دیگه درک کرده نمیتونن به سبب گناهایی که پی در پی همیشه میکردن. پس باید که توبه برادرای عزیز فی الفور باشه، در حال باشه. و خدای بزرگ مهربان توبه پذیر است، پروردگار مهربان است. هنوز که امکان داریم، علاج داریم، شرایط داریم، بسیار توبه کنیم. والله گناهامو از موهای سرمو زیادتر است، هر روز مرتکب هزارها گناه میشیم. در کردن گناه اینقدر شجاع هستیم، اینقدر بیباک هستیم، اما در توبه کردن اینقدر لوند. ترسم نرسی به کعبه ای اعرابی، ترسم نرسی به کعبه ای اعرابی، که این ره که تو میروی به ترکستان است. حضرت شیخ سعدی میگه میترسم ای لوند با این راهی که تو اختیار کرده هرگز به کعبه نمیرسی. تو نه اختیار کرده، به مقابل کعبه رفتستی، جای آن که توبه و ندوبت کنی در گناهت گناه زم کردستی. وقتم قریب تمام شد. در آخر از حضرت مولوی یک قصه را میخونیم و با انشاءالله بعد به بعضی سوال ها پاسخ میگیم، پاسخ نمیگیم، بلکه بعضی برادرای دعا طلب هستن، در حقش انشاءالله دعا میکنیم و نماز شروع میکنیم. گمان میکنم در مسئله توبه همین مقدار کافی است.
ما 3 هفته 3 ساعت در مسئله توبه گپ زدیم. هر کسی را خدای تعالی هدایت کند، هر کسی را خدای تعالی عقل فراست داده باشه، گمان میکنم 100% براش کافی است. اما کسی را خدای تعالی از هدایت خیش، از رحمت خیش محروم کرده باشه، وای به حالش که دیگه اصلاح نمیشه. حضرت مولوی میفرماید آن یکی میگفت در عهد شعیب که خدا از من بس دیده است عیب، چند دید از من گناه و جرمها و از کرم نگرفت در جرمم اله. در زمان پیغمبری شعیب علیه السلام یک شخص افتخار میکنه که من هر قدر گناه میکنم ثروتم همون قدر زیاد میشه، همون قدر خداوند نعمت بیشتر رو میده. متاسفانه بعضی به فراست ها هستن میگن حرام میپرورم، نعوذ بالله، گپی کفر است. همون شخصی بدگهرم همین خیلی میگه طرف پیغمبر خدا، طرف شعیب، که هر قدر گناه میکنم ثروتم زیاد میشه و نکو احوالیم بهتر شده ایستاده است. حق تعالی گفت در گوش شعیب در جواب او فصیح از راه غیب که بگفتی چند کردم من گناه و از کرم نگرفت در جرمم اله. چندت گیرم و تو بخبر، در سلاسل مانده ای پا تا بسر. خداوند به شعیب علیه السلام وحی فرستاد که به این بی سعادت جواب گو که تو ادعا نکن که من گناه میکنم و خداوند هیچیم نمیگه، من گناه میکنم و خداوند مال و ثروت من زیاد میکنه. چند گرفته استیم تو خبر نداری. زنگی تو بر توست ای دیگ سیاه، کرد سیمایی درونت را تباه. در دلت زنگار بر زنگارها، جمع شد تا کور شد ز اسرارها. این دلی تو زنگار بسته است، گفته میدونی اینقدر گناه تو کردی، بار رجوع به سوی خدا نکردی، بار توبه از گناه ها نکردی، دلت زنگار بسته سیاه شده است. زنگار دیگه جلو را قبول نمیکنه. آهنی که زنگ زدگی باشه او دیگه جلو نداره، تو هرگز دیگه حقیقت درک نمیکنی. بر دلت زنگار بر زنگارها، جمع شد تا کور شد ز اسرارها. تا اینکه عاقبت الامر یک روز به سجده الهی، به عبادت پروردگار، به آمرزش خدا این دنیا را ترک میکنی. وای به حالت که در او صورت از تو مفلستر، از تو بی سعادت تر کسی را تصور کرده نمیشه مگر فرعون و نمرود و امثال اونا را. خب گمان میکنیم همین مقدار کافی از پروردگار رو مساعدت فرما که مردم مسلمان امتان محمد صلی الله علیه و سلم به قدر نعمت بزرگ تو، به قدر این درهای توبه و رحمتی که بروی امت محمد